یک روز تا ابد. قسمت 16 نوشته لینا روزبه حیدری. در حالی که در کنار مریم و مادرم نشسته بودم، دختران کاکا و مامای صبور به دقت مرا نگاه می کردند و در گوش یکدیگر چیزی می گفتند. یکی از زنان کاکای صبور که آرایش غلیظی داشت از کنار آنها برخاست و نزد مادرم آمده و در کنار ما نشست. بعد در حالی که با نگاهش هر کدام ما را بررسی می کرد گفت: ما بسیار منتظر بودیم که صبور جان به خیر عروسی کند، چون تنها پسر باقی مانده فامیل است و خدا همه پسرای صابر جان را از او گرفت. اما شکر که صبور جان جای خالی همه‌شان را برای صابر جان پر کرد. بعد در حالی که با دست موهای سیاهش را که در لابلای آن رنگ زرد طلایی مانند تارهای نخ و راهدار معلوم می شد، از صورتش به کنار میزد گفت: شما از کدام خانواده هستین و پدر جان چی کار میکنن؟ مادرم نگذاشت که من پاسخ بدهم و سریع گفت: پدر زهرا جان فوت کرده است. او در حالی که با ولع کلچه هایی را که در بشقاب گذاشته بود میخورد سری تکان داده گفت: وای وای از دست جنگ، حتما پدر زهرا جانم مثل پدر و برادرای صبور جان کشته شدن. خوب است که صابر جان از شوهرش پول و خانه و دکان مانده که زندگیشان به آرامی میچلانه. شما پسرم ندارین، خرچ روزگار را چطور میکنین؟ مادرم که انتظاری سوال این گونه را نداشت سکوتی کرد و بعد جواب داد: یک خانه داریم و فامیل ها از خارج به ما کمک میکنند. هنوز صحبت مادرم ختم نشده بود که مادر صبور خود را به ما رساند و بعد در حالی که دستش را به سمت آن زن دراز میکرد گفت: پروین جان، من تو رو در آشپزخانه کار دارم و تو اینجا شیشتی قصه میکنی؟ امشب زهرا جان به خاطر ازی خواستیم که با همگی آشنا شوند، ولی تو وقتشان میگیری. و بعد به سمت ما نگاه کرد و گفت: پروین جان بسیار قصه کردن خوش دارم، ولی حتمی نیست که به هر سوال شما جواب بتین. و بعد او را به سمت آشپزخانه برد. در اکثر خانواده ها رسم بر این نیست که عروس قبل از عروسی به خانه داماد برود، ولی صبور و مادرش می‌خواستند تا ما را به خانواده خود که خواهان ملاقات با ما بودند معرفی کنند و مادرم هم کنجکاو بود تا خانه و زندگی آنها را از نزدیک ببیند و به نوعی شناختی از خانواده صبور و آداب و اخلاق آنها قبل از عروسی من داشته باشد. مادرم زنی با جرأت و آگاه بود و خیلی از سنت‌ها را به خاطر آینده من و مریم شکسته بود که یکی از آن ختم دخالت کاکاهایم در امور زندگی ما بود. وگرنه تا حال شاید من و مریم با مردانی که 2 برابر سن ما عمر داشتند عروسی می کردیم و زندگی فلاکت باری می داشتیم. آن شب چند بار دخترهای کاکا و مامای صبور نیز نزد من آمدند و همه آنها سوالهای مشابه سوالهای پروین را از ما می پرسیدند. من هم در ذهنم در مورد خانواده صبور سوالهای زیادی داشتم. مثلا چرا صبور از میان این دخترها که هم زیبا بودند و هم خانوادهشان هم تبار و هم سطح صبور یکی را برای ازدواج انتخاب نکرده بود و در عوض دختری مثل مرا که نه خودم و نه خانواده هم وجه تشابهی با آنها نداریم انتخاب کرده است. ولی نمیخواستم این سوال شبم را خراب کند و بار دیگر آزارم بدهد. با خودم فکر کردم که این سوال را از صبور خواهم پرسید، ولی در مورد آن بیشتر از این فکر نخواهم کرد. ساعت 9 شب بود که صبور ما را به خانه رساند. از موتر پیاده شد
و دست مادرم را گرفته و تا نزدیک اتاق با او آمد و بعد دستش را بوسیده و خداحافظی کرد. وقتی با هم به سمت دروازه حولی برا افتادیم، به مقدمه گفتم: صبور، چرا یکی از دخترای کاکا یا مامایت برای ازدواج انتخاب نکردی؟ دخترای خوب و زیبایی هم هستن و خیلی هم صمیمی با تو صحبت میکردن. صبور لبخندی زد و گفت: میدانستم که با دیدن آنها حتما این سوالها را میپرسی. نمیدانم شما زنها چرا این گونه فکر میکنین که مردها به دنبال هر دختر که زیبا بودن میروند و اگر نرفتن از آنها این سوالها میشن که چرا فلانی را نگرفتی که هم زیبا بود و هم این و آن. به نزدیک دروازه حولی رسیده بودیم ولی او دروازه را باز نکرد و همانجا ایستاد و ادامه داد: من به ظاهر هیچ اهمیت نمیتم. شاید تا حال این موضوع را درک کرده باشی. ما با دخترای کاکا و مامایم از طفولیت بزرگ شدیم. بله، همه اونا دخترای خوب و زیبایی هستن، ولی ما هیچ وقت هیچ کدام از اونها را به چشم همسر آینده خود ندیدیم. تو امشب شخصیت خود را با آنها مقایسه کردی؟ چند بار صدای خنده ها و فکایی هایشان را شنیدی و ای که با چی صدای بلند و حرکات دست و سر با هم صحبت میکردن. لباس هایشان را با خودت مقایسه کردی؟ من مرد ساده و آرام هستم و زنی ساده و آرام که مرا درک کنه را میخواستم. آهسته گفتم: صبور، من ساده نیستم، آرامم نیستم و اگر چیز خوشم نیاید مطمئن باش که اعتراض میکنم. صبور خنده بلندی کرد و گفت: نه، هدفم این نبود. هدفم این بود که من او شر و شور را که در دختران دیگه میدیدم، طوری که به من نگاه میکردن انگار که امرای چشمایشان مرا میبلیدن و یا با من صحبت میکردن، در تو ندیدم. تو چشم در چشم با من صحبت میکردی ولی من احساسی بجز صداقت و سادگی و معصومیت در تو نمیدیدم. بعد به تقلید از پروین دستی به موهایش کشید و با صدایی که آن را باریک کرده بود تا به لحن پروین مطابقت داشته باشد گفت: پروین جانم، حتما دیدی. من متوجه شدم که شما را مصاحبه میکرد. دختری که پروین او را پروریده باشه مرا تحمل نخواهد کرد و من هم قادر به تحملش نخواهم بود. راستی پروین از شما چی میپرسید؟ لبخندی زدم و گفتم مهم نبود. میخواست بیشتر با ما آشنا شود. بعد به چشمانش نگاه کردم و گفتم: صبور، امشب شب زیبایی بود. مادرت را حال مانند مادرم دوست دارم. من نگران آن بودم که شاید مادرت طوری که باید مرا به خانوادهش نپذیرد، ولی در این 3-4 باری که او را دیدم بجز مهربانی چیز بیشتری از او تجربه نکردم. صبور صورتم را در میان دستانش گرفت و گفت: میدانی یکی از دلیل‌های انتخاب تو من حیث همسرم ای بود که مادرم همیشه میگفت بچم دختر را انتخاب کو که در روز بد با تو باشه. فکر کو که اگر تو فقیر باشی، مریض باشی، فلج باشی، آیا او دختر در کنارت باقی میمونه؟ استوار و با همت با تو به زندگی ادامه میتن و تو را همچنان دوست خواد داشت یا رهایت میکنه. دختری را انتخاب کو که در روزهای جوانی و شادیت نه، بلکه در روزهای بعد در مریضی و در فاجعه همراهت باشه. و من همان روزی که دستای سیاه تو را از گرد زغال سنگ دیدم و ماها بود که میدانستم بار زندگی را با چه همتی بر شانه هایت حمل میکنی، تصمیمم قاطع شد و با خود گفتم که تو تنها دختر هستی که من آینده و زندگی خود را با تو میبینم. صورتم را رها کرد و من سریع گفتم: مرا ببخش اگر این سوال را کردم، دیگر نمیپرسم. خندید و گفت: نه، ما و تو هنوز در حال آشنا شدن با یکی دیگه ما هستیم. خوب است که هر سوال و هر موضوعی را که به ذهنت خطور میکنه از ما بپرسی. من هم از تو خواهم پرسید. میخوایم ذهنت آرام باشه. میخوایم بدانی که من چقدر دوستت دارم. دروازه را گشود و گفت: همون روزی که انگشتر را به دستت کدام، او روز آغاز یک زندگی جدید برای من با تو تا ابد بود. خندیدم و گفتم: صبور جان،
من هم آن روز را یک روز تا ابد در زندگیم می دانم. روزی که با این انگشتر زندگیم را تا ابد به نامت کردم و هیچ چیزی تصمیم مرا تغییر نخواهد داد. چقدر این صحبت‌های دم دروازه را با صبور دوست داشتم. او کلید موتر را از جیب کرتیش کشید و گفت باید برم وگرنه مادر نگران میشه. تا فردا مواظب خودت باش. گفتم تا فردا تو هم مواظب خودت باش و به سلامتی به خانه برسی. دروازه را بستم و بار دیگر آرامش مرا در خود گرفت. هر باری که از صبور سوالی می کردم و او مرا قناعت می داد، آرامش و شادی جایگزین هراس و دلهره در من می شد و من به هر کلمه و جمله او بیشتر از زندگی خودم باور داشتم. فقط 2 روز به شیرینیخوری بیشتر باقی نمانده بود. مادرم کارت هایی را که صبور برای ما آورده بود به کسانی که میخواست آنها را به آن محفل دعوت کند فرستاده بود و 2 کارت را نیز به حاجی کریم و حاجی نعیم کاکاهایم فرستاد. من از ته دلم دعا میکردم که هیچ کدامشان نیایند و نمیدانم چرا. حس میکردم انگار بودن آنها در شادترین روز زندگی من شگون بد خواهد داشت. مطمئن بودم که اگر آنها بیایند فقط دیدن چهرهشان کافی خواهد بود تا چهره من برای تمام شب عبوس و گرفته شود. ولی بالعکس انتظار من هر دوی آنها تصمیم گرفته بودند که با تمام خانواده به شیرینیخوری خواهند آمد. پایان قسمت 16. اگر خواهان همکاری با ما هستید لطفاً صفحه را لایک، شیر و سابسکرایب کنید. تشکر.